سلام به همه دوستان عزیز. توی این ویدیو میخوایم درباره یکی از اولین قدم‌های مهم در فرآیند فروش صحبت کنیم: ایجاد و مدیریت سرنخ‌ها. سرنخ‌ها یعنی اولین اطلاعاتی که از مشتری‌های بالقوه به دست میاریم. با مدیریت درست سرنخ‌ها میتونیم مسیر فروش رو بهتر کنترل کنیم و فرصت‌های جدیدی ایجاد کنیم. آماده اید؟ بیایید شروع کنیم. خب اولین مرحله باید حالت سرنخ رو فعال کنیم. من وارد ماژول مدیریت ارتباط با مشتریان میشم و به بخش پیکربندی تنظیمات میرم. از اینجا باید از قسمت مدیریت ارتباط با مشتریان گزینه سرنخ ها رو فعال کنیم و این تغییرات رو از این قسمت ذخیره کنیم. حالا ببینید که گزینه سرنخ ها توی منوی ماژول CRM اضافه شد. حالا بزنیم بریم یه سرنخ جدید رو ایجاد کنیم. من روی منوی سرنخ ها کلیک میکنم. شما اینجا سرنخ های مختلف رو میبینید که اینها همون اطلاعات دمویی هستند که خود اودو اینجا قرار داده. من بر روی دکمه جدید کلیک میکنم. یه فرم ساده باز میشه که باید اطلاعات مشتری رو اینجا وارد کنم با عنوان اولین سرنخی که قرار با هم دیگه ایجاد کنیم. من عنوان سرنخ رو مثلا وارد میکنم: درخواست اطلاعات درباره نرم افزار. فرض کنید شما یه نرم افزاری دارین برای فروش و یک مشتری از شما درخواستی داشته درباره اطلاعات این نرم افزار. خب مشتریتون ممکنه یه شرکتی داشته باشه، نام شرکتش رو اینجا وارد میکنین. ممکنه نداشته باشه، نام شرکت رو وارد نمیکنین. اینجا نام اون شخص رو باید بنویسین. حالا اینجا اشتباه فارسی ترجمه شده نام تماس، اینجا نام اون شخصه، مثلا سینا پورزمانی، و اینجا میتونین بدین که ایشون دکتر هستن، پروفسور هستن، آقا هستن یا خانم یا هرچی. اینجا پست الکترونیک اون فرد رو وارد میکنین، مثلا sina@gmail.com. موقعیت شغلیش رو اگه میدونین وارد میکنین. اطلاعاتی که از اون مشتری حالا دارین، حالا ممکنه بعضی اطلاعات رو داشته باشین، بعضیش رو نداشته باشین. ممکنه ایمیلش رو داشته باشین، شماره موبایلش رو داشته باشین، ممکنه اینها رو حتی نداشته باشین. حالا من یه شماره تلفن رو هم وارد میکنم و از این قسمت شما اگر آدرسی از اون مشتری دارین اینجا وارد میکنین، مربوط به چه استانیه، چه کشوریه، چه شهریه. خب مثلا مشتریتون داخلیه و مال کشور ایرانه، شهر و استان و ایناشو هم میتونین اینجا وارد کنین و حتی زبانشو. اگه شما مولتی لنگویج یا چند زبانه کار میکنین، اینجا میتونین زبانش رو هم انتخاب کنین. فرض میکنیم که آقای سینا پورزمانی یک شرکتی رو هم دارن، اسم شرکتشون رو هم مثلا وارد میکنن: شرکت ایران زمین. شما این سرنخ رو میتونین به یکی از فروشنده‌های تیم‌های فروشتون اینجا اساین کنین. مثلا من اینجا 2 فروشنده بیشتر دارم، میچلوین و مارک دمو. خب این رو به مارک دمو اساین میکنم و تیم فروشش رو هم مشخص کنم که این رو به چه تیم فروشی اساین کنم. مثلا به تیم فروش ها یادتون باشه توی اولین ویدیو که این بالا لینکش رو میذارم و میتونید ببینید، بهتون گفتم که شما اولین تنظیمات که انجام بدید باید برید تیم‌های فروش خودتون رو تعریف کنید و اعضای اون تیم‌ها رو مشخص کنید. خب مثلا من تیم فروش همون تیم فروش ها رو قرار میدم و اولویت این سرنخ رو مشخص میکنن که مثلا آقای مارک دمو که میخواد این سرنخ رو بیاد پیش ببره، بدون اولویت این سرنخ چقدره و با توجه به اولویت ها سرنخ ها رو مدیریتش بکنه. مثلا اولویت این سرنخ خیلی بالاست، برچسبی برای این سرنخ قرار میدم، مثلا برچسب نرم افزار، مثلا برچسب فوری. و توی یادداشت‌های داخلی اگر میخوام یه یادداشتی بنویسم که مثلا اون مارک دمو که میخواد به این سرنخ رو ببینه و قسمت‌های بعدی اون رو پیش بره، نکته چیزی دارم براش، میتونم براش بنویسم. مثلا میتونم بنویسم که
حالت یه بولت لیست میدم، میگم لطفاً سریع این هر نرخ رو پیگیری کن. این مشتری مثلا میخوایم بگیم ثروتمنده. خب توی اطلاعات اضافی هم میتونیم مشخص کنیم که اگه چند شرکتی کار میکنیم باز ممکنه شرکتی مختلف داشته باشیم، این مربوط به کدوم برانچ ما یا شرکت ما، یا اگه کمپینی راه انداختیم این مربوط به اون کمپین میباشه، این سرنخی که به وجود اومده این سرنخ مربوط به کدوم کمپینه، یا اون مدیومش. و باز هم اینجا ترجمه اشتباهی انجام شده، مدیوم به متوسط اینجا ترجمه شده، اینجا مدیومش رو باید مشخص کنیم و مبدأش یا سورسش که این سرنخ از کجا اومده، از سرچ انجین اومده، از یه لیتریکال اومده، از فیسبوک اومده، از شبکه اجتماعی ایکس اومده یا فلان، یا توسط یه فردی ارجاع شده، اسم اون فردی که توسط اون فرد این مشتری ارجاع شده رو اینجا می‌نویسیم. خب بعد از اینکه اطلاعاتش رو وارد کردین تکمیل شد، بر روی دکمه ذخیره این بالا سیو منیولی کلیک می‌کنید و اطلاعات این فرد و اطلاعات مشتری بود به عنوان سرنخ. و اگه من از این بریک گراند این بالا به سرنخ ها برگردم، شما این بالا اولین سرنخی که با هم ایجاد کردیم رو میبینید، عنوانش اینجاست. شما این ویویی که اینجا میبینید ویو لیست ویو هست و شما در حالت لیست ویو دارید سرنخ ها رو میبینید. از این مثلا شما میتونید ویوتون رو عوض کنید و به صورت کارتی یا کامان ویو سرنخ هاتون رو ببینید، یا به صورت کلندر ویو، به صورت پیوت ویو، که اینها رو در ویدیوهای آینده بیشتر براتون توضیح خواهم داد. خب من برمیگردم به همون حالت کامان ویو. توی حالت کامان ویو شما یه آیکونی رو در هر کارت میبینید که به صورت ساعت نشون داده شده که نوشته شو اکتیویتیز. اگه شما برای هر سرنخ یه اکتیویتی یا چندین اکتیویتی ایجاد کنین، اینجا اون اکتیویتی ها رو به شما نمایش میده. فرض کنید شما میخواین یه اکتیویتی ایجاد کنین واسه همین درخواست اطلاعات درباره نمازها، روی این کلیک میکنین و شو ان اکتیویتی رو میزنین. مثلا میخوایم بگیم که برای فردا با این آقای سینا پورزمانی یه تماس گرفته بشه. من نوع فعالیت تماس رو انتخاب میکنم، تاریخ سررسیدش رو واسه فردا قرار میدم 26 آذر. البته این تقویم شمسی که اینجا میبینید تقویم شمسی درستی نیست و تقویم شمسی بهتر از این هم وجود دارن که میتونید نصب کنید و از اون تقویم شمسی استفاده کنید. خب من امروز اگه این باشه، من اینو برای 26/12/2024 چون قاطی کرده اینجا همینو قرار میدم تقویمش. اینو واگذار میکنم به همون مارک دمو که فروشنده این لید هم بود. یه خلاصه ای هم میتونم براش بنویسم که لطفاً تماس گرفته شود و نتیجه در کارت ذکر گردد و این رو من زمان بندیش رو میزنم. خب اینجا میبینید که یه آیکون سبز رنگ ایجاد شد که این اکتیویتی رو نشون میده. اگر من به حالت لیست ویو برگردم، شما توی حالت لیست ویو این رو نمیبینید، این اکتیویتی ها رو نمیبینید، ولی اگه وارد فرمش بشید، من روی کلیک میکنم وارد فرمش بشم، اینجا شما سمت چپ توی چتر سرنختون شما میبینید که یه اکتیویتی ایجاد شده که باید تا 3 روز دیگه انجام بشه و یه سامری داره، یه خلاصه‌ای داره که نوشته لطفاً تماس گرفته شود و نتیجه در کارت ذکر کرده. آقای مارک دمون واسش یک نوتیفیکیشنی میره و بهش گفته میشه که تا 3 روز آینده باید به این اکتیویتی رو انجامش بده. خب وقتی ایشون میاد انجامش میده، بعد میاد میگه انجام شد و نتیجهش رو هم همینجا ذکر میکنه. و بعد از اون ممکنه این سرنخ بخواد تبدیل به یه فرصت فروش بشه یا
نشه که راجع تبدیل سرنخ به فرصت فروش و مدیریت فرصت‌های فروش توی ویدیوهای آینده صحبت خواهیم کرد. خب دوستان، امروز یاد گرفتیم چطوری سرنخ‌ها رو فعال کنیم و چطوری سرنخ جدید ایجاد کنیم و چطوری اطلاعات سرنخ رو مدیریت کنیم و چجوری اکتیویتی یا فعالیت واسه اون سرنخمون ایجاد کنیم. توی ویدیوهای بعدی یاد میگیریم چطوری یک سرنخ رو به فرصت تبدیل کنیم و نحوه مدیریت پایپلاین رو برای سرنخ‌ها و فرصت‌ها بررسی می‌کنیم. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و نظرتون رو برامون بنویسید. تا ویدیوهای بعدی موفق باشید.